دوست چطور کلیپه من سلام، امیدوارم که حالت خوب باشه. من حسن رحیمی ام و اینجا کانال چطور کلیپه. میدونستی که یه سری از اشتباهات رایج با خودروی دنده اتومات وجود داره که باعث میشه ماشینت به زودی به فنا بره و گیربکست خراب بشه و این اشتباهات اکثر اونایی که ماشین اتومات دارن هم انجام میدن. امروز میخوام بهتون اشتباهاتو بگم که تو دیگه اونا رو تکرار نکنی و یه خرج سنگین رو ماشینت نندازی. با من همراه باش که بریم سراغ آموزش. خب قبل از اینکه آموزش‌ها رو شروع کنیم ممنون میشم که این ویدیو رو لایک کنین تا از ما حمایت کرده باشین. خب اولین اشتباهی که اکثر آدما توی رانندگی با ماشین دنده اتومات انجام میدن اینه که قبل از اینکه توقف کامل کنن دنده رو عوض میکنن. به عنوان مثال من الان تو حالت دی ام و دارم حرکت میکنم، میخوام سر و ته کنم، خب سر ماشین رو میچرخونم اینور، میخوام برم دنده عقب، هنوز ماشینیست کامل نکرده، نباید این دنده رو از حالت دی به حالت آر ببرم، باید توقف کامل کنم بعد تعویض دنده انجام بدم. اگر این عادت رو کنار نذاریم و هنوز ماشین متوقف نشده و بخواید تعویض دنده انجام بدین، به زودی منتظر یه خرج سنگین برای گیربکستون باشین. اشتباه رایج دومی که خیلی از راننده انجام میدن و من اینو اکثرا تو خانوما دیدم که بیشتر این کارو انجام میدن، استفاده از هر دو تا پا روی پدالات. شما تو دنده اتومات نیاز نداری هر دو تا پات رو پدالا باشه، فقط پای راست درگیره. پای چپتو ببین، برات اینجا جا گذاشتن که استراحت کن. آقا پای چپ باید اینجا باشه. دلیل نمیشه که چون پای راست درگیر گاز پای چپتو بذاری رو ترمز اینجوری بخوای رانندگی کنی. خیلی وقتا پیش میاد که پاتو به عنوان تکیه‌گاه میذاری رو ترمز، حواست نیست و یه نیرویی رو داری از ماشین میکشی با ترمز گرفتن بیخودی و این دو تا پات روش گاز و ترمز میکنه و اصلا حواست نیست، باعث میشه که به گیربکست فشار اضافی وارد بشه و این خرابی سنگینی رو برای گیربکست به بار میاره. اصلا این کار رو نکنید. ببینید براتون خیلی قشنگ اون سمت چپ جای استراحت پا گذاشتم، پای چپ کامل اینجاست، اصلا هیچ درگیری نداره، هیچ کاری انجام نمیده. پای راست هر وقت نیاز باشه حرکت کنین گاز میده، هر وقت هم نیاز نباشه ترمز میگیره. شما نمیتونید گاز و ترمز رو همزمان با هم دیگه ازش استفاده کنید. پس پای چپ استراحت، پای راست گاز و ترمز، تمام شد. پای چپ فقط برای ماشین دنده ایه که ازش به عنوان کلاجگیری استفاده میکنن. مورد بعدی که تو ماشین دنده اتومات رعایت کنی، شما وقتی تو حالت دی دنده گذاشتی و داری میری، مثلا میخوری به یک چراغ قرمز، وقتی رسیدی به چراغ قرمز، معمولا چراغ قرمزا 30 ثانیه‌ای، 1 دقیقه‌ای، حتی به بالا تا 2 دقیقه و 3 دقیقه و 5 دقیقه هم من دیدم. وقتی رسیدی به چراغ قرمز، اگر تو 1 دقیقه اولش بود، ارزش داره که تو دنده رو تو دی بذاری و پات رو ترمز باشه، منتظر باشی تا چراغ سبز بشه. اما اگه از 1 دقیقه بیشتر بود این کارو اصلا نکن. وقتی رسیدی پشت چراغ قرمز دیدی دقیقش بیشتر از 1، پاتو بذار رو ترمز و دنده رو از حالت دی بذار تو حالت خلاص، تو حالت ان و ترمز دستی رو بکش بالا یا با ترمز ماشین رو نگه دار. اگه کار رو تکرار کنی و انجام بدی همیشه و ماشین تو دی باشه و پای تو رو ترمز باشه، باعث میشه که یه خرج سنگین رو گیربکست بیفته. شاید سریع این اتفاق نیفته و این خرابی سریع خودش نشون نده، اما به مرور زمان اون خرج سنگین خودش نشون میده و تو رو میندازه تو دردسر. مورد بعدی موقع پارک کردن ماشین. شما موقعی که میخوای ماشینتو پارک کنی باید درست پارکش کنی. اگه اشتباه پارک کنی، این مراحلی که بهت میگم و اشتباه انجام بدی، باعث میشه که گیربکس ماشینت به خرج بیفته. من الان مدل اشتباهش که همه آدمای عادی انجام میدن انجام میدم، بعدش مدل درست انجام میدم. آدمای عادی که میخوان پارک کنن و بلد نیستن، میان اینجا پارک میکنن. به فرض که ما اینجا پارک کردیم، الان حالت دنده روی دی یا درایو، میان مستقیم میذارن تو پی، پا ببین رو ترمزو ول میکنن، بعد ترمز دستی رو میکشن. این اشتباه ترین حالت ممکنه برای پارک کردن ماشین. حالا حالت درستش چیه؟ مثلا تو دی ما میخوایم حرکت میکنیم، میریم جلوتر، خب مثلا رسیدیم الان اینجا میخوایم پارک کنیم. حرکت درست رو به ترتیب یواش میگم که تو ذهنتون بمونه. اولین کاری که میکنین، خب متوقف کامل شدیم، ماشین توقف کرد، ترمز دستی رو میکشین. ترمز دستی رو که کشیدین، ماشین رو از حالت دی میبرین تو حالت خلاص یا حالت ان. پاتون از رو ترمز برمی‌دارین که وزن ماشین بیفته روی ترمز دستی. الان ترمز دستی ماشین رو نگه داشته. حالا که وزن ماشین افتاد رو ترمز دستی و ترمز دستی ماشین رو نگه داشته، دوباره پاتون رو میذارین رو ترمز، دنده رو میذارین تو حالت پی به عنوان کمکی ترمز. یعنی اصلا این هیچ کاری نداره، فقط تو پارک، حالت پارک. نیازی نیست که ماشینتون رو حالت پی نگه داره. اول ترمز دستی، بعد حالت خلاص، بعد ترمز، بعد میره تو حالت پارک. درست ترین حالت برای پارک کردن این حالته. اگه اون حالت قبلی رو اجرا کنین، بعد از یه مدت یه خرج سنگین رو گیربکستون پیاده میشه. مورد آخرم این که روغن گیربکس ماشین اتومات باید حساسیت بیشتری به خرج بدیم. مثل ماشین عادی نیست که بگی آقا یه خورده دیرتر عوضش میکنم، حالا اشکال نداره، یه ذره کم شده. حتما باید سر موعد اون روغن عوض بشه. اگه این کار رو نکنین، اون خرج سنگینه که اول در موردش صحبت کردم مشمول حال شما میشه و باعث میشه که گیربکستون سریع به فنا بره. پس روغن گیربکس هم حتما یادتون باشه که سر موعدش، فکر میکنم 50000 تا یا 60000 تا بسته به نوع گیربکس ماشین، نوع
روغنی که تو گیر باکس ماشین میریزین فرق میکنه، ولی حتما سر موعد روغن رو عوض کنید. حالا که این اشتباهات رو یاد گرفتی سعی کن هیچ وقت اونا رو انجام ندی تا گیر باکس ماشینت سالم بمونه. مرسی که این ویدیو رو نگاه کردی. اگه موردی بوده که ما نگفتیم و تو میدونی تو کامنت برامون بنویس تا بقیه هم ازش استفاده کنن. لایک یادت نره، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش هم بزن تا ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندی. خیلی ممنون از شما. خدا نگهدار.